کی گفته که من میخوام سلام، خوش اومدید به ویدیوی جدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. برعکس امشب تو شهر کرجی میخوام اینجا رو بهتون نشون بدم. محله گوهردشت یکی از محله‌های مرفه‌نشین و بالا شهر کرجه. خیابونی که براتون قدم میزنم جز شلوغ‌ترین و پرطرفدارترین خیابوناشه. خیابون آزادی شمالی. آخر هفته اکثر تینیجرها با هم دیت میذارن، میرن کافی میزنن، غذا میخورن، کافه میرن، دور هم جمع میشن. در کل یه جاییه که اکثر تینیجرها اینجا میان. پاتوق تینیجراست. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشین، به ویدیو لذت ببرین. مرسی که چنلمو ساب میکنید، ویدیو رو لایک میکنید. چاکس بربکس، خیلی دوستتون دارم. موین
اولا که من سوال کی گفته که من میخوام اونو بکنم؟